سلام بچه‌ها، امیدوارم خوب باشین. خوش اومدین به یه اپیزود دیگه با من. ما امروز میخوایم با هم هش براون درست کنیم. هش براون که همونطور که میبینید غذایی که با سیب زمینی درست میشه. سادهش رو بگم، کوکو سیب زمینی خودمونه اما نسخه آمریکاییشه. یک مقداری تفاوتش با کوکوی سیب زمینی ما البته در یک چیزای جدیه، اما شامل یک سری مراحل تکنیکی میشه، یعنی تکنیک اجراش کمی متفاوته و البته تخم مرغ نداره مثل کوکوی ما و اصلا مهمتر اینه که معمولا ازش در وعده صبحانه استفاده میشه یا برانچ و در کنارش بیکن میخورن، سوسیس میخورن، تخم مرغ، املت و چیزای این چنینی. با بگم که خیلی خوشمزه است، واقعا خوشمزه است، متفاوت از کوکوی طعمش و یک تردی خیلی لذت بخشی داره. و نکته جالب ترش اینه که شما میتونید این غذا رو تا یک بخشی جلو برید، یعنی نیمه آماده، و تا 3 ماه حتی اون رو به شکل منجمد در فریزر نگهداری کنید و بعد هر زمان که دلتون هش براون خواست اون رو یخزدایی بکنید و سرخش کنید. زمانی من مثلا یک حجم زیادی سیب زمینی داشتم و دیدم دارن شروع میکنن به جوانه زدن و کاری که کردم این بود. حالا شاید باش بشه کارهای دیگری کرد، ولی به شکل کلی من سیب زمینی وقتی به مرحله جوانه زنی میرسی، یعنی میدیدم داره یکی دوتا شروع میشه، راهکاری براش نداشتم. سیب زمینی چیزی نیستش که بتونید در واقع منجمدش بکنید در حالت عادی، ولی وقتی نیم پز میشه میتونیدش. برم اینا رو بشورم و بیام بریم سراغش. خب من معمولا از وسط سیب زمینی 2 نصف میکنم، رنده کردنش برام راحت تره. بچه‌ها درشت ترین نمره رنده‌ای که در دسترس دارین دیگه، مثلا میبینید این خیلی درشته و من از این استفاده میکنم. قراره خیلی درشت رنده کنیم. خب بچه‌ها در این مرحله بعد از اینکه سیب زمینیامون رو رنده کردیم، کاری که باید بکنیم اینه که باید اینها رو آب کشی کنیم. حالا میتونید یا پشت سینک یا فرق نمیکنه، من برای اینکه شما ببینید و نور خوب باشه اینجا انجامش میدم. قشنگ در آب غوطه ورش کنید. باید حسابی نشاستشون رو از دست بدن. میتونید حتی چند بار آب کشیش بکنید. زیادم نمیخوایم سخت گیری کنیم. در این مرحله باید سیب زمینی ها رو حسابی خشک کنیم. برای خشک کردنشون خب طبیعتاً شیوه مرسوم اینه که میتونید از یک پارچه آبگیر استفاده بکنید و سیب زمینی ها رو بریزید توش، یا حالا بخچش کنید و حسابی فشارش بدید، یا خلاصه مشتمالش بدید و حسابی آبش رو باید از دست بده. یه کاری که من میکنم به خاطر اینکه تنبلم، برای اینکه زودتر نتیجه بگیرم، از خشکان سبزیم استفاده میکنم و خیلی زود و سریع این کارو برام میکنه. البته این حجم از سیب زمینی رو فکر کنم توی 3 وعده میریزم. اگر شما هم خشکان سبزی دارید این کارتون رو خیلی راحت میکنه. یه مقداری پخش میریزم کفش، درشو میذارم.
تقریبا خشکه. خب اینم آبی که ازش گرفته، برای من کارآمدتره. الان پرواز میکنن. خیلی خوب، بریم برای مرحله بعد. من یه ماهیتابه بیارم، ترجیحاً یک ماهیتابه بزرگ. یه دور باید این سیب زمینیامون رو تفت بدیم، سبکشن، یه مقداری رطوبت بیشتری از خودشون از دست بدن و نرم شن که بتونیم در واقع از اون خاصیت نرم بودنشون استفاده که بهتون میگم رو جلوتر ببریم. یعنی من حدود 2 قاشق غذاخوری روغن، اما اگر روغن جامد در دسترس دارید از روغن جامد استفاده کنید. حالا میتونه حتی مثلا روغن حیوانی باشه یا گی باشه حتی، ولی بهتون میگم چرا جلوتر. این روغنتون رو فقط کاری که بکنید اینه که اجازه بدید کاملا داغ شه، هم تابتون داغ شه هم روغنتون داغ شه. از تابه بزرگی هم استفاده میکنم به خاطر اینکه سطح زیادی داشته باشه و سیب زمینیامون رو هم تلمبار نشن. موقع از سال که میشه درخت‌ها که عریان میشن، ما از ساعت زود اولا نور بیشتری میاد توی آشپزخونه که خیلی قشنگه، یعنی از قشنگی این موقع است، به خاطر اینکه این درخت‌های روبروی خونه عملاً اجازه نمیدن نور مستقیمی، همیشه نورای ثانویه میاد تو آشپزخونه، ولی آفتاب میاد تا وسط آشپزخونه وسط روز و این خیلی قشنگه. بعدش هم میشه از لابلاشون، چون برگاشون ریخته، حالا کاملا هم نریخته تا حدودی، ولی میشه در صورت یه افقی دید، ابرا رو دید، دوردست رو دید. من امروز صبح طلوع دیدم، چه طلوعی، مثلا 1 سال طول میکشه تا همچین چیزی از پنجره خونه بشه دید. برای خیلی قشنگه، یه فضای خیلی جنگلی، شما فقط میتونید بالاتون رو ببینید. اینم از یه چیزاییه که من مثلا جنگلی خیلی خوشم میاد، ولی فهمیدم چقدر آسمون چیز مهمیه و اگر خیلی بهتون نزدیک باشه و افق رو نبینین چقدر چیز مهمیه. جالب نیست؟ روغنم تقریبا داغ شده و میخوام سیب زمینی ها رو اضافه کنم بهش. هیچ چیز دیگه هم نمیزنیم، نه زردچوبه نه نمک اینجا که اصلا، ولی به شکل کلی هم زردچوبه نمیزنیم. میبینید الان سیب زمینی ها خیلی ترد و خشک و رسمی وایسادن. باید یه مقداری شیشه‌ای بشن و نرم بشن، تا اون اندازه نمیخوایم سرخشون کنیم. بنابراین هم بزنید پشت سر هم، نذارید یه بر نامتعادل سرخ بشه. بچه ها، من یه مقدار کمی در این مرحله که اواخر سرخ شدنه هست بهش کره اضافه میکنم، حدوداً 20 گرم. یه مقداری مخلوط میکنم و دیگه میخوام که شعله رو خاموش کنم. اجازه میدم کرم کاملا به خورد همه بخشاش بره. شعله رو خاموش میکنم ولی همچنان هم میزنم. باید اجازه بدیم که کاملا خنک شن سیب زمینی ها. من منتقلشون میکنم دوباره به کاسه‌ای که داشتم. یه مقداری صبر میکنیم تا کاملا خنک شه و بعد بهتون برمیگردم.
تقریبا دمای سیب زمینیامون پایین اومده. نبایدم خیلی سرد بشه، به خاطر اینکه اگه خاطرتون باشه گفتیم روغن جامد و کره، بنابراین اونا قراره کمک بکنه که ما وقتی شکل نهایی رو به هشبران هامون میدیم با جامد شدنشون کمک کنه اون شکل حفظ بشه. بنابراین اگر خیلی طولش بدیم همینجا صفر میشه و دیگه کار مستحکم میشه. خب نمکش رو بهش بزنیم به اندازه کافی. من حدود نیم قاشق غذاخوری بهش نمک میزنم، مخلوطش میکنم اول با نمک. همونطور که گفتم زردچوبه نمیخواد، لطفا نزنید، وسوسه نشید بهش زردچوبه بزنید، طعم یه چیز دیگه ای میشه. هیچ ادویه دیگه هم معمولا نمیخواد بچه‌ها، یعنی نیاز نیستش که حالا خیلی ادویه های خاصی بهش بزنین. اما من یک شیطنتی کردم باهاش، خوب شده، نتیجه داده، به نظر من خوشمزهش میکنه. اگه دلتون خواست میتونید اضافه کنید و اونم پاپریکاست. من حدود 1-2 قاشق چای خوری بهش پاپریکا اضافه میکنم. اون دیگه به ذائقه خودتون. زیادم اگر اضافه کنید خب اون پاپریکاها میسوزه، سیاه میشه. به اندازه‌ای که دلتون میخواد. من یک کمی اضافه میکنم. این پاپریکای خیلی به نظرم هیجان انگیز میکنه طعمش رو و تقریبا با روحیه خودش، با دی ان ای خودش سازگاره. خب حالا که اضافه کردیم، الان وقت اضافه کردن آرده. همونطور که گفتم اگه خاطرتون باشه ما تخم مرغ نداریم و چیزی که قراره این فضای در واقع نشاسته‌ای رو برای ما نقشش رو بازی بکنه و اینها رو منسجم کنه تا به هم بچسبن کاملا، آرده. میتونه آرد باشه، میتونه نشاسته باشه، نشاسته ذرت یا گندم باشه. اگر از نشاسته استفاده بکنی یه مقداری بافتتون سبک میشه، ولی من از آردم استفاده کردم، آنقدری متفاوت نبوده. بنابراین سخت نگیرید. همین الانم دارم از آرد استفاده میکنم. چقدر؟ 2 تا قاشق غذاخوری اضافه میکنم، ترکیب میکنم. اگه دیدم میتونم جمعش بکنم بیشتر اضافه نمیکنم. اگه باز نیاز داشت بهش مجدد اضافه میکنم. میخواد. حدوداً 4 قاشق. به نظر کافیه. حسابی مخلوطش کنید. این 4 قاشق برای من کافیه. اینطور که به نظر میاد. مگه الان بخوام اینو در واقع توی دستم فشارش بدم و منسجمش کنم، میبینین تقریبا میمونه. بنابراین وقتی به این مرحله رسید و احساس کردین میتونید با دستتون این رو منسجم کنید، یعنی دیگه آرد اضافه نکنید. بسیار خوب. مایتابه رو میارم. یک کاری که میتونید بکنید در همین مرحله اینها رو پهن کنید، حالا به هر شکلی که میخواید، یا حتی قالب بزنید، پهنش کنید، روی کاغذ روغنی بذارید در یک سینی بذارید توی فریزر و اجازه بدید اینا خودشونو کاملا بگیرن. بعد میتونید لابلا کاغذ بذارید و مثل همبرگر این رو در فریزرتون بسته‌بندی کنید و نگه دارید. گفتم تا 2-3 ماه هم میتونید نگهش دارید. یه خوبی دیگه داره، میتونید بعدش در بیارید بعد از 2 ساعت و بعد اون رو سرخ کنید. خیلی منسجم خواهد بود و خیلی راحت تره دیگه سرخ کردنش. بنابراین اون بخش فریزر هست ولی همیشه شدنی نیست. ولی من میخوام بهتون بگم که شما مستقیم هم چطور میتونید این کار بکنید. سریع آمادهش کنید، سریع سرخش کنید. من این کار رو میکنم. در روغن قوطه‌ور هم نمیکنم. روغن به اندازه کافی. البته خب یه سانتی روغن بریزید، بنابراین به خاطر همین ماهیتابه‌تون رو کوچیک در نظر بگیرید. روغن هم الان به سختی پیدا میشه. در مصرف روغن هم صرفه جویی کنید. بنابراین من یه مقداری روغن میریزم و هم میتونید با دست بهش شکل بدید سرخش کنید و هم میتونید از قالب‌های فلزی استفاده بکنید. قالبمو شستم، الان بذارم توی روغن بپر میکنه. هرچه قطورتر بگیرید هشبران‌هاتون رو، رویه ترد داره و یک مغزی نرم هم خواهد داشت. این خیلی به انتخاب خودتون. اگر نازکتر بگیرید کاملا ترد میشن و خب اونم یه ویژگی هیجان انگیز دیگه. خب اینا رو من میذارم تو روغن. ببخشید یه کمی آب دارن. بریزید توی قالب. حالا من یه کاری که میکنم اینه که از یک گوشتکوبی هم استفاده میکنم و این مقدار اینها رو فشار میدم که منسجم شن. به شکل بعدی اگر خیلی حساسید
و اگر خیلی دوست دارید یک شکل و یک اندازه باشه، من این شیوه رو پیشنهاد میکنم. میخوام این کوچیکرم در بیارم، سخته، اما بهتون بگم که خودم چه میکنم معمولا. اون نتیجه رو با هم میبینیم. حالا شیوه منم ببینید. اول مش میکنم تو دستم، زیادم پهنش نمیکنم، یک مقداری، ببینید این اندازه. اینها رو به این شکل که خیلی ساندویچیه سرخشون میکنم. شعله متوسط، زمان طولانی تر. چون تخم مرغ نداره، مثل کوکو سری روش نمیسوزه که مجبور شین سری برش گردونین، سری برش دارین، بنابراین میتونین طولانی تر بپزیدش. به همین دلیل تردتر میشه، یعنی تا مغزش میتونه ترد بشه. یه مقداری که خاطر جمع شدین که خودشو گرفته، ببینید میتونید قالب رو اینجوری بردارین. حالا همین کار رو شما میتونید به شکل سرد انجام بدید، بذارید فریزر شکل بگیره، بعد بیارین سرخش کنید. اونم میشه. در اصل اونه. یکی رو در بیاریم. سلام پسر خوشگل، حالت چطوره؟ وقت شام شد دوباره یاد ما کردی. چطوری پسر خوشگل؟ خوبی؟ حالت خوبه؟ امروز کجا رفتی؟ نه بابا، به تو میدم. خب بچه‌ها، همونطور که میبینید قیافه اینا یه ذره وحشی تره، بامزه است، قطورتره، مغزشون یه مقداری نرمتره و به نظرم برای ساندویچ بهتره. اینها تردتره. همینجوری میتونید کنارش سوسی بذارید، یه دیپی درست بکنید و سروش کنید و شاید برای سرو به تنهایی این مدل قالبی ها مناسب تر باشن. به به. خب اینم از هش بران های ما، حسابی ترد. حسابی تردن. اگر که به صدای خوردن حساسین، میتونید دستگاهی که ازش داره پخش میشه رو میوت کنید. مثلا این یکی رو تست کنم. موافقین؟ خیلی خوشمزه است بچه‌ها. وسطش خیلی کم هنوز رطوبت داره که اتفاقا خیلی خوبه. شاید این مدلایی که دستی درستشون کردیم برای ساندویچ مناسب تر باشه. وسطش یه مقداری نرم‌تره. اینها دیگه اصلا نگم شبیه اسنک سیب زمینیه، مثل چیپس میمونه. پس همونطور که گفتم میتونید در وعده صبحانه این هش بران ها رو درست کنید. کنارش املت، تخم مرغ، بیکن، سوسیس، هر چیزی، پنیر حتی میتونید باش ساندویچ درست کنید. ما الان میخوایم بریم باش ساندویچ درست بکنیم. میتونید به شکل ایرانیش هم سروش کنید، ساندویچش کنید با پنیر و سبزی خوردن و گوجه و چرا که نه، خیلی خوشمزه میشه. فکر می‌کنم بچه‌ها خیلی ازش خوششون بیاد. قربونتون، مراقب خودتون باشین. خیلی زود با اپیزود بعدی میبینمتون.